میدونی چرا هرچی میشه مردم میرن شمال؟ ناراحتن میرن شمال، خوشحالن حالشون خوبه میرن شمال. کرونا شد همه رفتن شمال، جنگ میشه همه میرن شمال. شمال به نظر من مادر ایرانه، مثل مادر میمونه، همیشه آغوشش بازه روی بچه هاش. قبول داری حرفمو؟ اینو انقدر دست به دست کنید تا برسه به دست شمالی های عزیز. ما همیشه زحمت میدیم بهشون.